وسط راست. درود بر شما. خدمت شما آقای میبودی و خدمت همه بینندگان عزیز. من توی راه هستم از نیویورک به طرف واشنگتن، اومدم توی استراحتگاه. عذرخواهی هم میکنم از اینکه احتمالاً هم کیفیت تصویر بدترم کیفیت صدا، ولی به هر حال خودم رسوندم به اینجا که سر وقت در خدمتتون باشم. هم کیفیت تصویر عالیه، هم کیفیت صدا، نگران نباشید. خیلی ممنون. حالا منتظر آقای دکتر احمد رفعت مسیب. خب دکتر، اول به من بفرمایید که درباره اوضاع تحولات اخیر در ایالات متحده آمریکا نظرتون چیه؟ به نظر میشه همین چیز در حال دگرگونی است. واقعا برخی میگن انقلاب داره رخ میده. بفرمایید. والا ببینید، کابینه آقای ترامپ که تا الان ایشون معرفی کرده، به قول یک دوست ما، یا سی ای او هستن، مدیر عاملن و بیزنسمنن و اهل معامله، یا جنرال هستن و یه سر بله قربان و خب نظامی های خیلی خفنی هم هستن به قول جوونا. خیلی بعضی ها مثل جنرال ماتیس که به عنوان وزیر دفاع معرفی شده، مد داگ ماتیس توی ارتش میگفتن، شاید بهترین ترجمهش سگ هار باشه. ما تو فارسی میگیم یک آدم خیلی عصبانی و جدی. و یا جنرال فلین که به عنوان مشاور امنیت ملی معرفی شده، یا جنرال جان کلی که به عنوان امنیت داخلی معرفی شده و هوملند سکیوریتی. از آدم های کلیدی کابینه میشه گفت که فقط وزیر خارجه باقی مونده. وزیر خارجه خب با آقای رامنی صحبت شده، با جنرال پترایس صحبت شده، با باب کورکر سناتور صحبت شده، و اخیراً هم نام آقای تیلرسون به میون اومده، مدیر عامل اکسان. من شخصا فکر نمی کنم آقای تیلرسون شانسی داشته باشه، برای اینکه چند نفر از سناتورهای جمهوری خواه هم ابراز ناراحتی کردند از روابط شخصی و نزدیک ایشون و حتی کاسبیش با پوتین و اعوان و انصارش. چون میدونید سنا باید رأی بده و خب 48 تا سناتور دموکرات داریم و 51 جمهوری خواه داریم که یکی دو نفرشون اگر رأی ندن کافیست برای اینکه رأی نیاره سناتور وزیر خارجه پیشنهادی. آقای ترامپ شاید اگر رامنی بپذیره، خب گزینه بسیار مطلوبی باشه، برای اینکه چهره سنگین حزب جمهوری خواهه و آدمی است که در سطح جهان هم شخصیت شناخته شده و وزینیه. ولی مشکل اطرافیای خود آقای ترامپ هستن که به شدت مخالف آقای رامنی هستن، چون میگن که ایشون تا دم انتخابات بدترین بد و بیراها و فحشا رو به آقای ترامپ داده، و راست هم میگن. آقای رامنی بسیار بسیار منتقد تندی بوده از آقای ترامپ. بنابراین سرنوشت وزارت خارجه نامعلومه. ولی ببینید آقای میبودی، اون که به ما برمیگرده، ما به عنوان ایرانی ها، این کابینه این که تا الان آقای ترامپ چیده، در یک چیز من میتونم بگم همشون واقعا مشترکن، و اون که به شدت مخالف جمهوری اسلامی است. و بعضی از اونها مثل همین وزیر هوملند سکیوریتی صراحتا میگه که آقا جمهوری اسلامی و سپاه در آمریکای لاتین در قاچاق مواد مخدر دست داره، در فعالیت‌های تروریستی دست داره. یا مثل جنرال فلین که انتقادشون با آقای اوباما این بود که چرا اصلا با ایران حرف میزنی، برای اینکه ایران پشت سپاه، سپاه پاسداران انقلاب اسلامی پشت عملیات تروریستی، سازمان‌های تروریستی در منطقه است. همینطور همین آقای جنرال ماتیس و دیگران، مثلا خانم مکفارلین هم که به عنوان معاون شورای امنیت ملی منصوب شده، مشاور امنیت ملی، که عملا دبیرخانه
شورای امنیت ملی رو خواهد گردون، تکنوکرات با سابقه از خانم مکفارلین، و او هم به شدت معتقده که جمهور اسلامی رو باید تحریم های سفت و سخت کرد، سهل است و فشار روی مقامات و سپاه رو بالا بود. تنها مفری که من از منابع خودم شنیدم، پاره ای از محافل درونی نظام جمهوری اسلامی مثل رده های از سپاه، رده های از حکومت، رده های نسبتاً بالا یا محافل دیپلماتیک به شدت خب ترسیدن، به شدت ابراز نگرانی میکنن. تنها مفری که قائلاً خودشون در واقع مسئله آقای پوتین یا به طعنه در محافل خود حکومتی هم میگن برادر پوتین، این است که بلکه برادر پوتین به دادشون برسه. و فکر میکنم اگر وزیر خارجه ای فرض کنید مثل آقای تیلرسون باشه، اون وقت او شاید بتواند با روابط خوبی که با پوتین داره، پوتین قانعش کنه به اینکه فشارشون روی ایران افزایش پیدا نکنه، به خصوص اینکه پوتین در دوره خلاء حضور استراتژیک امریکا در منطقه در دوره آقای اوباما حداکثر استفاده رو کرده و سعی کرده با کارت ایران بازی بکنه، در سوریه حضور داشته باشه، به عرب ها نزدیک شه، و در قصه اوپک خب دیدیم این تلفن آقای پوتین به محمد بن سلمان بود در آخرین لحظه که عربستان رضایت داد 500 هزار بشکه از تولیدش کم کنه. البته در اجلاس غیر اوپک هم کشورهای نفتی غیر اوپک هم اونها هم 569 هزار بشکه کم کردن که روسیه پیش قدم شد. برحال به نظرم باید دید وزیر خارجه امریکا چی میشه، و بعد هم این ماجرای کابینه آقای ترامپ از 20 ژانویه به بعد باید دید که چگونه عمل خواهد کرد، چون داخل خود این آدم هم که آقای ترامپ انتخاب کرده تناقض وجود داره، آقای میبودی تضاد با همدیگه در دیدگاهاشون دارن، لذا باید دید آقای ترامپ چجور مدیری از آب در میاد، آیا مثل کارتر رئیس جمهور ضعیفی میشه که تا آخر هم نتونست بین وزیر خارجه و مشاور امنیت ملیش رو جمع کنه در قصه مثلا انقلاب اسلامی ایران یا قصه های دیگه، یا اینکه مدیر قوی خواهد بود و میتونه یک صدای واحد و هارمونایزی در واقع از کابینش بیرون بیاد. تشکر میکنم آقای دکتر احمد رفعت هم به ما پیوستن. دکتر رفعت درود بر شما. درود بر شما جناب میبودی و جناب سازگارا، و با عرض پوزش از بینندگان که درگیر ترافیک قبل از کریسمس بودم و ترافیک بسیار شدیده چون مردم سرگرم خریدن و اندکی دیر رسیدم به خونه. داشتم سخنان یک مجری تلویزیونی رو گوش میکردم، خانمی هستن گفتگو میکرد با مخالفان و موافقان آقای ترامپ، اصطلاحی به کار برد، گفت این ترامپ بیشتر به موشک شبیهه و اشارش به فعالیت‌های شبانه روزی اوز برای اینکه بتونه کابینه خودش رو شکل بده، در ضمن در سفر در تور تانکیو هم هست، تشکر از مردمی که بهش رأی دادن که اینم بی سابقه بوده، مثلا معرفی یک سفیر خودش در چین رو به مردم معرفی کرد که این اصلا بی سابقه است در تاریخ، هم هرگز جمهوری این کار نکرده. آقای دکتر رفعت، الان آقای دکتر سازگار اشاره کردن که باید ببینیم که بالاخره ترامپ یک مدیری در حد کارتر خواهد بود، یعنی آدم بی ارزه، یا اینکه نه کسی که قادر تیم خودش رو به خوبی هدایت بکنه. پیش بینی شما چیه؟ الان از شواهد اینا چی میتونید برآورد کنید؟ ببینید، اگر فرضیه یا گمان زنی هایی که در رابطه با وزیر خارجه ایشون زده میشه که قرار مدیرعامل شرکت اکسون به وزارت خارجه گمارده بشه که روزنامه‌های آمریکایی حداقل اینطوری می‌نویسند، من فکر می‌کنم واقعاً به یک مدیریت بسیار قوی احتیاج است، برای اینکه بین این وزیر خارجه، دوستی دیرینش با آقای پوتین،
و دیگر وزرای خارجه که برخیشون و همکاران و مشاوران آقای ترامپ که به روسیه شک دارند و انتقاد میکنند از روسیه، بین اینها یک نوع توازن به وجود آوردن و یک سیاست واحد داشته باشن. همونطور که آقای دکتر سازگارا گفتند، احتیاج به یک مدیریت بسیار قوی و بالا داره، وگرنه هر کدوم از اعضای کابینش میتونن یک سازی بزنن و اگر رهبر ارکستر وجود نداشته باشه، اون وقت این صدایی که به گوش میرسه بسیار ناهنجار خواهد بود. من فکر میکنم که الان آقای ترامپ باید بعد از اینکه خود تشکرش رو کرد و سفر به دور آمریکاش تموم شد، بیشتر تمرکز داشته باشه برای به وجود آوردن یک سیاست واحد در درون دولت آینده آمریکا، چون در غیر این صورت واقعا مدیری خواهد بود شبیه آقای کارتر همونطوری که گفته شد، و ایشون نخواهد توانست که از سیاست یک سیاست واحد از آمریکا رو به دنیا و به ویژه در خاورمیانه نشون بده، چون الان یکی از مشکلات در سیاست خارجی آمریکا منطقه ماست، خاورمیانه است. بنابراین اگر دولت آینده هم ضعیف عمل کنه در خاورمیانه، اون وقت نباید آدم سورپرایز بشه که خاورمیانه به نوعی به دست آقای پوتین میفته، همچنان که الان هم هست. مشکلات اوپک که قدیم اینو مشکل لاتو با رهبری آمریکا سعی میکردن براش راه حل پیدا کنن، الان آقای پوتینه که راه حل پیدا میکنه و این به روسیه و آقای پوتین قدرتی میده که سالهای سال بود از دست رفته بود و حتی شاید بیشتر از اون قدرتی باشه که اتحاد جماهیر شوروی فقید در خاورمیانه داشته. روسیه میتونه نقش اول رو بازی کنه و روسیه هم تاکنون نقش رو به خوبی بازی کرده. شما ببینید در مورد سوریه به عنوان مثال با آقای اردوغان صحبت میکنه، با متحدش در سوریه که ایرانه صحبت نمیکنه، در رابطه با اوپک جاش از ایران حمایت میکنه، یعنی با یک سیاست یک بار به این و یک بار به اون سعی میکنه که یک توازنی به وجود بیاره در روابطش با خاورمیانه، که این به نظر من نه به نفع کشورهای خاورمیانه است و به ویژه اصلا به نفع کشور آمریکا هم نیست. تشکر میکنم آقای سازگار عزیز. شما یکی از قربانیان تغییر سیاست در تلویزیون وایس آف امریکا هستید، یعنی یکی از تحلیلگران این تلویزیون بودید و قربانی تغییر سیاست وزارت خارجه شدید، به ویژه در آستانه مذاکرات پنج اضافی و برجام از این قبیل. خب اطلاعات داریم مثلا اینکه از گویندگان خیلی سرشناس این تلویزیون به ایران برگشت، یا الان گفته میشه که تغییرات اساسی در راه و قراره که یا وایس آف امریکا ایران فردا به بخش خصوصی واگذار بشه، یا اینکه یعنی با پالیسی هایی که لابد دولت دیکته میکنه، یا اینکه خود دولت اون رو اداره میکنه با مدیریت جدید، یعنی که مدیریت واحد به جای اون هیئت قبلی، هیئت قبلی هم 9 نفر یا 11 نفر بودن. هرش میخوام ببینم که خود شما اطلاعاتتون در این زمینه چیه، چون بالاخره یه چیزی که مربوط میشه به جامعه ایرانی و وایس آف امریکا بینندگانی در ایران داره. خب در تمامی سالها هم تلاش شده ویژه در دوره برجام که سیاست‌های ملایمی نسبت به ایران از طریق شبکه سخن پراکنی در واقع اعمال بشه. آقای دکتر بفرمایید. چی میدونی؟ البته آقای دکتر رفعت هم از قربانیان ایشون هم از قربانیان. بله بله درسته، از ایشون هم باید بپرسن. آخه بله آقای اوباما هستن. آقای میبودی، واقعیت این است که من اون برنامه تفسیر خبر رو که همراه آقای چالنگی و نوریزاده گاهی آقای رفعت هم شرکت میکردن در همون برنامه، خب 5 سال مداوم واقعا من درش شرکت کردم و به گفته خود صدای آمریکا سنجش افکارهای سالیانهی که می کردن همواره پربیننده ترین برنامه نه وایس آف آمریکا بلکه شاید اغلب تلویزیون های فارسی زبان بود و گاهی برآورد میکردن بین 20 تا 22 میلیون نفر ایرانی اون برنامه رو نگاه میکنن، به خصوص در حوادث جنبش سبز که خب مردم دنبال خبر میگشتن و
دنبال میکردن نکاتی رو که گفته میشد. من وقتی این برنامه تعطیل شد توسط عمدتاً آقای ردیش معاون کل صدای امریکا در دو مرحله هم در واقع تعطیل شد، باور نمیکردم که این سیاستی است از سوی دولت آقای اوباما. فکر میکردم در صدای آمریکا بالاخره از این سوی مدیریت ها فراوون بوده، کمان که برنامه پارازیت هم که بسیار پربیننده بود با سوی مدیریت عملا تعطیل شده. اما بعدها شاید همین دو سه سال قبل من شنیدم که آقای کاظمی قومی سفیر سپاهی جمهوری اسلامی در عراق وقتی اولین بار با سفیر امریکا آقای رایان کروکر صحبت کرده بودند و صحبت تنش زدایی بوده با همین مذاکرات پنج به اضافه یک که عمان واسطه شده بود، از اولین درخواستهای او این بوده که امریکا سیاست خصمانش نسبت به ایران رو کنار بگذاره، که طبیعتا سفیر آمریکا گفته ما همچین سیاستی نداریم. او گفته شب و روز علیه ما تبلیغ میکنیم، گفته کجا مثالش رو، گفته همین برنامه تفسیر خبر. من اینو دو سه سال قبل شنیدم و حالا راستش بعد از شنیدن این سخت نیست برام باور بکنم که در تعطیل اون برنامه و بسیاری برنامه‌های مؤثر پربیننده‌ای که به هر حال رژیم ایران اصلا دل خوشی ازشون نداشت، سیاست دولت آقای اوباما به خصوص با اعضای نایاک که در کاخ سفید هم بودند و عمدتاً لابی جمهوری اسلامی محسوب می‌شدند، می‌خواسته که لحن و روش صدای امریکا تغییر بکنه. اما الان مثل خیلی چیزای دیگه شما دست روی نکته گذاشتید که البته خب برای ما ایرانی ها شاید مهمتره، ولی الان در واشنگتن خیلی چیزا داره قلقل میزنه، خیلی چیزا تو هر محفلی تو واشنگتن شما سر میکنین صحبت از این نیست که اینجا چی میشه اونجا چی میشه چه تغییری ممکنه، چون مجموعاً یه رئیس جمهور جدید امریکا میتونه 5000 نفر رو تغییر بده. صدای آمریکا ممکنه اولویت یک آقای ترامپ وقتی میره تو کاخ سفید نباشه، او بالاخره انقدر درگیری های بزرگتر داره. فرض کنید همین موضوعی که با چین الان مطرح شده و آقای ترامپ هم میشه گفت قلدری کرده و جلوی چین ایستاده، در اومده جلوی چین و میگه که من قرار نیست به ساز چین برخصم، و سر تایوان عملا یه بحرانی هنوز نرفته تو کاخ سفید ایشون شروع کرده و گفته درستم میگه، میگه چین مگه از ما اجازه میگیره پولشو مصنوعا پایین نگه میداره یا کره شمالی رو پشتیبانی میکنه و عملا انگشت به چشم امریکا و بقیه کشورها میکنه که ما قرار باشه ازش اجازه بگیریم با تایوان صحبت کنیم. البته چین هم یه مقداری کوتاه اومده. بنابراین احتمالاً رئیس جمهور وقتی 20 ژانویه بره ممکنه اولویت نهم و دهمش مثلا تبلیغات پابلیک دیپلماسی وزارت خارجه امریکا و صدای امریکا باشه، مگه یک کسایی دور و بر ایشون اختصاصاً دنبال بکنن مسئله صدای امریکا رو. ولی مثل بقیه موارد الان در محافل واشنگتن خیلی مطرحه که مثلا آقای بیژن کیان ممکنه مدیر عامل صدای امریکا بشه، یا صدای بخش فارسی البته، یا نه خانم درخشش که الان رئیس هست میماند، یا اصلا ممکنه کل مدیر بالا عوض شه. البته یک نکته در نظر بگیریم که ساختار و سازماندهی و اساسنامه صدای آمریکا یه بورد آف گاورنرز داره اون بالا، بی بی جی به اصطلاح، که سنتاً 4 تاش از حزب پیروزن، یعنی الان میشه حزب جمهوری خواه، 3 حزب دموکراتن، مجلس نمایندگان باید تایید بکنه این بورد آف گاورنرز و اونها یک مدیر عامل میذارن برای هر 44 گویش صدای امریکا، از جمله بخش وقت اون مدیر عامل میتواند مدیران بخش رو از جمله بخش فارسی رو هم تغییر بده. من ممکن است که اساسا رسیدن تغییرات به بخش فارسی صدای امریکا هم به دلیل بروکراسی موجود باز خودش یک سالی مثلا طول بکشه. به هر حال تئوریایی که میگید چندین سال البته مطرحه که اصلا صدای امریکا چون مؤثر نیست بعضی گویه
چشاش چند درصد بیشتر بیننده نداره؟ همین الان بخش فارسی رو گفته میشه بیشتر از 6% مجموعاً بیننده نداره. و ممکن هم هست این بحث همیشه مطرح بوده که تعطیلش کنن یا واگذارش کنن به بخش خصوصی یا بودجه هاشو بزنن و کوچیکش بکنن برای صرف جویی. ولی تاکنون هم هیچ کس نکرده. تاکنون هم مثل بقیه جاهای دولت کوچیک کردن و اخراج کردن و ایناش خیلی ساده نیستش. به هر حال این قبیل بحث ها مطرحه، ولی نمیدونم. من هم به نظر من پیشبینیش سخته که ما بفهمیم کدوم ور میره. یه مقدارم یه کسایی این روزا من میبینم تو فیسبوک و این ور اون ور مینویسم من قرار رئیسم، اون قرار رئیسه، من دارم تعیین میکنم. اینا حرفاییست که به نظر من اساس و پایه‌ای نداره. آقای دکتر رفعت، شما یکی از قربانیان تغییر تحولات در وایس آف آمریکا هستید. آ صحبت از آقای بیژن کیان هست، درست؟ درست ممکنه اولویت پرزیدنت دونالد ترامپ نباشه، پرزیدنت انتخابی، ولی گفته میشه از اولویت های جنرال فلین که امروز معمار به اصطلاح امنیت ملی در کاخ سفید محسوب میشه. میگن نسبت به مسئله ایران حساسیت فوق العاده داره، تکاپوها شروع شده و چیزهایی هم به بیرون درس کرده. آقای رفعت بفرمایید. بله، خب ببینید، منم همونطور که آقای سازگارا اشاره کردند قربانی آقای رادیشم، یعنی من نمیدونم حالا چقدر این سیاست وزارت خارجه بوده یا تصمیم شخصی آقای رادیش بوده یا چه کسی، ولی دلیل غیر رسمی که اعلام کردن، چون از اونجایی که من کارمند نبودم و قراردادی کار میکردم، احتیاج به این که بگن چرا قرارداد من تمدید نمیشه نبود. در هر صورت به من گفته بودن بیا واشنگتن قرارداد رو تمدید کنیم، و وقتی من رسیدم واشنگتن دو روز بعدش گفتن قرارداد رو دیگه تمدید نمی کنیم، که به نظرم تصمیم عاقلانه نیست، چون فکر میکنم که کسی که مسئول من یا کسانی بود که در خارج کار میکردن، در اروپا کار میکردن، این بود که ما رو برای تمدید قرارداد خواسته بود و برخلاف نظر او از بالاتر به ویژه آقای رادیش مخالفت کردن در لحظه آخر. من فکر میکنم بله، برخی فشار خواهند آورد با آقای ترامپ که دستی به سر و گوش صدای آمریکا بکشه. با منم چند روز پیش آقای از آمریکا تماس گرفت، سوالاتی کرد در رابطه با چگونگی کنار گذاشته شدن من و گفت با دیگران هم صحبت خواهد کرد، در حال صحبت کردنه، برای اینکه میخوان گزارشی در این رابطه تهیه کنند و به دست مشاورین آقای ترامپ بدن. در هر صورت صدای آمریکا به جز این مشکل که مشکل سیاسی بود، شما نگاه کنید زمانی درست کم و بیش قبل از آغاز رسمی مذاکرات در کشور عمان چندین اتفاق در صدای آمریکا افتاد. یک سردبیر جدید آوردند، برنامه‌های پربیننده رو که به نوعی باعث نگرانی رژیم بودند، یعنی تفسیر خبر و برنامه طنز آقای کیوان حسینی رو برداشتند، برنامه پارازیتو، و اخبار رو هم به نوعی تهی کردند از کسانی که گزارشگرانی که به نوعی گزارش های تهیه می کردند که میتونست مورد علاقه رژیم نباشه و بابت اونها به مقامات آمریکایی شکایت بکنه. تقریبا از محتوا خالی کردند و در مرحله دوم هم حتی اون انتقاد، برنامه هایی که کمی انتقادی بودند مثل برنامه افق و با تغییر مجری، به نوعی باز هم از محتوای مخالف و منتقد رژیم جمهوری اسلامیان خالی کردند. بنابراین این سیاست، ولی از یک جای دیگه صدای آمریکا همیشه دارای بحران مدیریت بوده، بخش فارسیش حداقل، بخش‌های دیگر رو من نمیدونم، ولی بخش فارسیش مشکلات ویژه خودش خارج از سیاست هم داشته.
و این مثلا فکر میکنم تاثیرگذار بوده. بخش عربی که داره همچین مشکلاتی بود و به این طریق حل کردن که اون رو به یک بنگاه خارجی واگذار کردن، اسمش دیگه صدای آمریکا نیست، الحره است. و از اون موقع حداقل من نمیدونم تعداد بینندگان الحره چقدر هست، ولی حداقل این مشکلات که در درون بخش عربی بود یا این باندبازی هایی که بود و این مسئله که خب بخش خصوصی برابر بخش دولتی نیست که اخراج افراد، تغییر افراد مشکل داشته باشه، بخش خصوصی دستش بیشتر بازه، الحره حداقل از این نظر نجات پیدا کرد. چون من چندین نفر از خبرنگاران عربو که با الحره همکاری میکنن میشناسم و بسیار راضی بودن از مدیریت جدید. حالا چقدر این الحره طرفدار داشته باشه در جهان عرب وقتی که باید با دو قول بین المللی مثل الجزیره و العربیه رقابت بکنه داستان دیگری است، ولی در حقیقت مشکلات داخلیش حل شد. من امیدوارم که حداقل آقای ترامپ یا مشاورینش زمانی که فرصت یافتن، منم معتقدم اولویت اونها نمیتونه باشه، کمی این امکان رو، این صدای آمریکا رو یک امکان برای اطلاع رسانی دقیق، اطلاع رسانی آزاد، دستی به سر و گوش بخش فارسی بکشن و اونها بار دیگر جایی رو که در سابق بین مردم داشت دوباره پیدا کنه. چون در امروز با توجه با هر کس که من در داخل ایران صحبت میکنم تقریبا دیگه کسی صدای آمریکا رو نگاه نمیکنه، چون برنامه میگویند مردم در ایران برای دیدن نداره، از هر نظر ضعیفه، از نظر روزنامه نگاری ضعیفه، از نظر مدیریت ضعیفه، از نظر برنامه ریزی ضعیفه و بنابراین کسی اون رو نگاه نمیکنه. امیدوارم برای بهبود صدای آمریکا و اینکه امکان بهتر شدن امکانات برای همکارا، بعضی از همکارانی که اونجا هستن که بسیار حرفه‌ای هستن، بار دیگر پیش بیاد و بتونن صدای آمریکا رو به یک تلویزیون نسبتاً موفق تبدیل کنن. تشکر می‌کنم. می‌دونم که آقای دکتر محمودی با آقای مهندس شجره گفته بود که میزان الان رغبت به تلویزیون آمریکا، وایس آف آمریکا 10%، خیلی کمه، خیلی پایینه به نسبت سرمایه‌گذاری کلانی که میشه. خب همین حالا سوالم از آقای دکتر سازگارا اینی که دو دقیقه وقت داریم، بعد با دست بازداشت آگهی عبور کنیم. دو سازگارا با آقای رفعت تماس گرفتن، میدونم با چند تن دیگه تماس گرفتن، کسانی که قبلا در وایس آف آمریکا بودن، با شما هم تماس گرفتن یا نه؟ نه خیلی با من کسی تماس نگرفته. من چون خب مثل آقای رفعت حرفه‌ای رسانه نیستم، من حتی قراردادی هم با صدای آمریکا نداشتم، پولی هم اصلا دریافت نمی کردم، فقط در حد یک برنامه تفسیر خبر هفته یک بار شرکت می کردم. ولی در محافل سیاسی آقای میبودی واشنگتن که گاهی من شرکت می کنم، دوستان خب سیاست پیشه امریکایی دارم در واشنگتن، یا از این اندیشکده ها که خب شما هر کدوم توی واشنگتن پا بگذارید یه بحثی راجع به ایران توش معمولا زیاد هستش، تا بعدم در حاشیهش خب خیلی کسا میان تو این جلسات شرکت میکنن، اینجاها صحبت هایی شده، از من پرسیدن، چون قصه دست کم من رو و صدای آمریکا رو و اون برنامه پربیننده و سایر برنامه پربیننده رو آدم های دستن در کار واشنگتن میدونن، و برای اینکه همون موقع هم پاره جاها حتی اقدام کردن، حتی سعی کردن که یک جوری به اصطلاح لابی کنن بلکه اون برنامه ها تعطیل نشه، ولی نشد. بالاخره مثل که عزم جزم دیگری بود که این کار رو کردن. به همین دلیل این روزها تو این قبیل محافل واشنگتنی مطرحه. بله گاهی صحبت میشه و من هم مثل آقای رفعت هر جایی که صحبت میشه تنها نکته اینه که آقا به هر حال مدیریتی باید در صدای آمریکا باشه و استراتژی روشنی داشته باشه که بتواند این رسانه ای که منهای مخارج عمومی 35 میلیون دلار ظاهرا هزینه علاهده فقط بخش فارسیش هستش، منهای استفاده هایی که از تاسیسات کل صدای آمریکا میکنه، بتواند یه بازدهی داشته باشه متناسب با
هزینه ای که در اونجا میشه و البته دغدغه مثل من این است که بازدهی داشته باشه که به نفع مردم ایران باشه. تشکر. ممنونم. سپاسگزار. همینا نرجمندم. این روی جلد نشریه چینی رو نشون میدید. یک کلمه سخنان آقای ترامپ همیهنانم مناسبات اقتصادی ایالات متحده آمریکا و چین رو دچار ریزش کرده. این خیلی مسئله مهمی است که آمریکا صرف نظر بکنه از استراتژی چین واحد. تا به حال این بوده، یعنی چین رو با عنوان کشور واحد قلمداد میکرده، به طور دوفاکتو پیوست الحاق جزیره فرمز به چین رو هم پذیرفته بوده، ولی واقعا دو دنیای مختلف هم. تایپه مرکز چین ملی، تایوان، عمیانان هم یکی از پیشرفته ترین کشورهای دنیاست، یکی از پیشرفته ترین کشورهای صنعتی جهانه. و فکر کنید حرفای آقای ترامپ الان یک ترک ایجاد میکنه در آسمان اقتصادی چین کمونیست. یعنی بسیاری از سرمایه‌گذارها دیگه احساس امنیت نمیکنن و ممکنه پولاشون از چین خارج بکنن. برای چینی ها سخت نگرانن که مبادا ایالات متحده آمریکا سیاست دو چین رو پیش ببره و به این ترتیب باعث بشه که بخشی از سرمایه‌گذاری های کنان جهان غرب در چین کمونیست که دیگه از این پس به خاطر اعمال سیاست های تازه از سوی کابینه آقای ترامپ احساس امنیت نکنند، کشور رو چین رو ترک بکنند، یا بگن دوره تازه شروع شده، گلوبالیزیشن دیگه اون معنا و مفهوم دیرین خودش رو نداره، آمریکا داره وارد لاک ناسیونالیستی خودش میشه. این بحثی است که امروز مطرحه. این موضوع رو با دوستان ارجمند در میان میگذاریم و میانان هم برنامه رو پی میگیریم. اون چی که مهمه اینه که باید گفت سال 2017 سال بسیار سختی برای ایرانه. یکی از نهادهایی که خیلی نقش مهمی خواهد داشت خزانه داری ایالات متحده آمریکاست. حتما از آقای دکتر سازگارا میپرسم ببینیم شناختشون از وزیر تازه چیست، خزانه داری آمریکا، چون دولت ترامپ اینطوری که من استنباط کردم از حرفای خود ترامپ و اطرافیانش، اینا معتقدن که از اقتصاد میشه به عنوان یک نیروی کماندویی استفاده کرد. نیاز نیست ما سربازای آمریکا رو به این ور اونور دنیا بفرستیم، ولی در این حال باید ارتش رو تقویت بکنیم. ارتش رو باید تقویت کرد به عنوان پشتوانه‌ای برای اقتصاد آمریکا، و این به نظرم میتونه برای کشوری مثل ایران یا جمهوری اسلامی نگران کننده باشه که دولت آقای روحانی هم این همه دل بسته بود به برجام و پیامدهای اقتصادیش برای بهبود اوضاع ایران. برای من میگیریم و بیارم این شخصیت استیون منوهین، این رئیس خزانه‌داری ایالات متحده آمریکاست و کسی که سیاست های تحریم و عملیات کماندوی اقتصادی آمریکا رو علیه پاره از کشورها پیش خواهد برد. به نظر میرسه آقای ترامپ میخواد از چین و فشار بر چین در واقع این حکومت رو بادار بکنه که دست از حمایت کره شمالی برداره، یا در واقع خود چین گوش کره شمالی رو بگیره. حالا که این کار از دست کشورهای غربی برنمیاد، ژاپن هم سخت نگرانه، کره جنوبی نگرانه از این تهدیدهای دائمی رهبر کره شمالی آقای کیم یونگ اون. با آقای دکتر محسن سازگار، دکتر محسن سازگار در یک رستوریا در یک استراحتگاه میان جاده‌ای در بین واشنگتن و نیویورک الان اونجا استقرار پیدا کردن. مثل که کافه اینا هست، از لباس مردم هم میشه هوا خیلی سرده. آقای دکتر احمد رفعت هم که در انگلیس الان حضور دارن. آقای سازگارات هوا سرده نیست؟ از لباس ها معلومه. بله اینجا هوا سرده، البته به سرمای تهران نیستش. تهران این روزها سردتر از واشنگتن و نیویورک شده، ولی دیشب یک برف مختصری هم اومد که روز به بارون تبدیل شد، ولی خب سرد هوا دوره بره چند درجه سانتیگراد بالای صفر، شب زیر صفر در شرق امریکا میره. اینجا ما اگر سر صدا هست ببخشید، چون وقت نهار اینجا و در این استراحتگاه تعداد زیادی اومدن.
برای نهار خوردن. اینم عرض کنم اینجا چون یه مرکز خرید هم در کنارش هست، بوی کریسمس و عید هم خیلی میاد، همه چراغونی ها و مغازه ها و تخفیف ها و حراج ها و غیره، و خب یک جنب و جوش و نشاطی در کشورهای غربی هلوهوش کریسمس و ژانویه هستش که اینجا هم کاملا به چشم میخوره، با وجودی که روز دوشنبه است و آخر هفته هم نیست. آقای سازگارا فکر کنید قضیه رو برعکس بود، شما الان در تهران بود توی کافه ای داشتید باید تلویزیون ماهواره ای میره، الان تو دو سه بار ریخته بودند و گرفته بودند، تو الان تو زندان بودی. بله متاسفانه احتمالا صاحب کافه رو میگرفتن، صاحب کافه رو حتی خریدارا اگر رو میگرفت، اصلا اینترنت همچین کششی رو میداشت که بتونم من با صدا و تصویر در خدمتتون باشم از روی اسکایپ. آقا این آقای منوین در واقع کسی است که میگه سیاست سررشته تحریم ها دست اوست و همه خبرها ماچی از اینی که اینا میخوان واقعا سیاست های مهلکی رو علیه ایران به کار بندازن. آقای سازگارا چیه پیش بینیتون؟ ببینید آقای منوین از گلدمن ساکس اومده، البته قبلا وزیر خزانداری آقای بوش هم هنری پالسون که تو اون بحران اقتصادی 2008 و گندکاری که بانکای آمریکا کرده بودن نقش بسیار کلیدی بازی کرد، بهش مطبوعات کینگ هنری میگفتن، او هم از گلدمن ساکس اومده بود و پیشینه‌شون در واقع ایشون کاملا یک آدم وال استریتی از قلب نیویورک اومده و حتی از کسانی است که آقای ترامپ قبل از اینکه اصلا برنده بشه در جریان مبارزات انتخاباتی گفته بود که آقای منوهین یا منوخین رو اگر بخوایم به تلفظ عبریش خورده بگیم به عنوان وزیر خزانه داری خواهد گذاشت. من آقای میبودی یک چیزی رو واقعا این چند سالی که امریکا بودم، خب فکر میکنم کم و بیش دیگه سیاست امریکا رو میشناستم و واشنگتن رو، روابط رو، لابی ها رو، غیره رو، ولی یک چیزی رو هنوز نفهمیدم و اون این است که چگونه است که معمولا وزیر خزانه داری و دست کم اون معاون افکش، معاون همین به اصطلاح اداره سرمایه های خارجی که مسئول همین تحریم هم هست، معمولا بسیار نزدیک به لابی نیرومند یهودی های امریکا انتخاب میشن و واقعا نمیدونم هم این چه جور سهمیه بندی است که خلاصه هر جوری هم کابینه میچرخه، حتی در دوره آقای اوباما که شاید تیره ترین روابط یک رئیس جمهور رو با یهودیان امریکا داشت و انجمنهای مهمشون، باز هم حالا آقای گایتنر و وزیر خزانداری بعدی شاید اینقدر نزدیک نبودن، ولی اون معاون افک چه آقای کوهن بود چه این آقای جوبین که الان هست، روابط بسیار نزدیکی با یهودیان امریکا دارن، الا اینکه به فشارهای اداره خزانه داری رو آقای اوباما خودش خونسا میکرد. یا فرض کنید آقای کری بارها قول داد به آقای ظریف که بانکهای امریکایی رو این فشاری که روی بانکهای دنیا دارن کم کنن، بتونن بعد از برجام بانکها با ایران کار کنن، اما اداره خزانداری کوتاه نیومد، سهل از بانکهای غیر از بانکهای آمریکایی بانکهای دنیا را هم زیر فشار گذاشتن. چه برسه حالا که آقای منوهین یا منوخین یا منوچین تشریف ببرن به اداره خزانداری، احتمالاً اگر آقای جوبین هم عوض بشه عنصر رادیکال تری در اونجا خواهد بود و بحث مجلس هم دو تا مجلس کنگره امریکا هم در اختیار جمهوری خواهان، کاخ سفید هم که خب صحبتشو کردیم چقدر تنده، بنابراین کاملا مورد انتظار خواهد بود که تحریم های سفت و سختی اعمال بشه. همین الان که صحبت میکنیم نزدیک به 16 تحریم در کنگره امریکا مطرحه، بعضیش مصوبه مجلس نمایندگان امریکا رو داره ولی خب سنا هنوز تصویب نکرده و متوقف مونده بود، برای اینکه آقای اوباما محکم گفته بود اینها رو وتو خواهد کرد
و نداشتنم جمهوری خواها اکثریت دو سوم رو که به اصطلاح بتونن وتو رئیس جمهور رو اوورایدش کنن، از سرش رد بشن. ولی این تحریما این روزها من میتونم بگم باز در محافل واشنگتن الان و محافل یهودیان امریکا داره بررسی میشه، دارن سبک سنگین میکنن، تحریم های اضافه ای هم داره بررسی و سبک سنگین میشه که احتمالاً با رفتن آقای ترامپ به کاخ سفید از دست کم از طریق کنگره به جریان انداخته خواهد شد. آقای رفعت شما نظرتون بیدید تا ببینیم نظر آقای رفعت چیه همینانم. من البته شناخت اونچنان گسترده مثل جناب سازگارا ندارم از سیاست آمریکا، ولی خب من بعید میدونم که تحریم ها در دوران آقای ترامپ کاهش پیدا کنن. همه چیزهایی که آدم میخونه این ور اون ور یا میشنوه به این سو میبرن که تحریم ها افزایش خواهند یافت، برای اینکه به نوعی اون امتیازهایی رو که به ایران داده شده، به جمهوری اسلامی ایران داده شده، با برجام محدود کنند. ولی از سوی دیگر ما شاهد این هستیم که به عنوان مثال شرکت بوئینگ قبل از شرکت اروپایی ایرباس تفاهم‌نامه شد تبدیل به قرارداد کرد و امضا کرد، و این مسئله رو در ایران به نوعی شکست قبل از ورود به کاخ سفید آقای ترامپ معرفی میکنن. اگر نگاهی به صحبت‌های مقامات ایرانی در بکنید در پس پرده، صحبت از این میکنند که با این قرارداد عملا آقای ترامپ و ادمنستریشن ایشون، دولت ایشون در مقابل کار انجام گرفته قرار گرفته و خب نمیتونه قراردادش که به امضا رسیده به این آسونی خط بزنه. و خیلی تعجب برانگیز بود، برای که همه فکر میکردن که قبل از بوئینگ که حداقل شرکت اروپایی ایرباس که اولین تفاهم‌نامه رو امضا کرده بود قراردادی با شرکت هواپیمای ملی یا هر شرکت هواپیمای دیگری در ایران ببنده. بنابراین نشانهایی یا سیگنالهایی که از آمریکا در این روزها فرستاده میشه به نوعی با هم در تضادند. یعنی از سوی برخی از افرادی که وارد کابینه آقای ترامپ شدند، یعنی حضورشون قطعی است، سیاستی دارند که با سیاست قرارداد بوئینگ هماهنگ نیست و در تضاده. بنابراین باید دید که بالاخره آقای ترامپ در قبال جمهوری اسلامی ایران چه سیاستی رو پیش خواهد گرفت، و این مسئله رو من فکر میکنم تا قبل ماه مارس نشه یعنی حداقل یک ماه و نیم بعد از اینکه آقای ترامپ وارد کاخ سفید شد و دولتش آغاز به کار کرد، نشه در این رابطه قضاوت درستی کرد. باید تنها میشه بر پایه گمان زنی ها صحبت کرد، ولی در هر صورت سیگنال ها یا نشانه هایی که دریافت میشه به نوعی با هم در تضاد هستند. چون من فکر نمی کنم مشکلی که چند هفته بیشتر به ریاست جمهوری آقای اوباما نمانده، قرارداد آنچنان مهمی که بارها نمایندگان کنگره آمریکا گفته بودن مخالف اون هستند، به امضا برسه بدون اینکه یک نظرخواهی از نفر بعدی، از رئیس جمهور بعدی شده باشه یا افراد نزدیک به اون. چون اصولا در سیاست آمریکا بعد از انتخابات رئیس جمهوری که دو ماهی سر کار هست تلاش میکنه اگر اقدام جدیدی میخواد بکنه نظر رئیس جمهور بعدی رو هم منظور بکنه. اگر این در این مورد این چنین باشه، بنابراین فکر میکنم که سیاست آقای ترامپ در قبال جمهوری اسلامی ایران یکی به میخ یکی به نل خواهد بود. یا اینکه آقای اوباما این سنت رو شکسته و بدون مشورت با رئیس جمهور منتخب، رئیس جمهور بعدی، خواسته این به قول معروف این قرارداد بسیار مهم رو در دامن ایشون بذاره و توپو بندازه توی زمین آقای ترامپ. تشکر میکنم، ممنونم. یادم باشه درباره میراث‌های آقای پرزیدنت اوباما با هم گفتگو بکنیم. امروز گزارش‌های آمده بود از حلب، واقعا نشون دهنده اینه که برخی جناها در ایالات متحده آمریکا، جناح حاکم چقدر جفا کردن به مبارزان و
نیروهای دموکرات در خاک سوریه که آرزو داشتن هم مملکتشون رو حفظ بکنن همین که حکومت رو به طور مسالمت‌آمیز تغییر بدن. امروز دو جبهه که هر دو به القاعده هم وابسته هستن، دو شاخه القاعده، یعنی جبهه النصر و جبهه دیگری، این هر دو با هم ائتلاف کردن، با هم متحد شدن. یکی از افتخارات دولت آقای اوباما این بود که ما رئیس القاعده رو کشتیم. بله، ولی این به معنای نبود که القاعده تضعیف شده. القاعده امروز خیلی فعالتر از دوره ایست که اسامه بن لادن زنده بود. و یکی هم مناسبات با کوباست که الان در برابر علامات سؤال نشون میده که این سیاست هم نشیده چندانی به بار نیومده. که مسئله برجامه که امروز صحبت از حسبش و صحبت از پاره کردنش به میان آمده و آقای نتانیاهو میگه راهی ایالات متحده آمریکاست و آقای دونالد ترامپ صحبت بکنه، یک طرح پنج ماده‌ای هم داره و درخواست خواهد کرد که دولت آمریکا برجام رو کنار بگذاره. یعنی تقریبا چیزی باقی نیست، یعنی بعد از 8 سال میراثی دست کم در قلمرو سیاست خارجی از ایالات متحده آمریکا به جا نمونده، جز اینکه تو این مدت چندین کشور نابود شدن، چندین کشور نابود شدن، شمار زیادی از مردمان کشورهای منطقه خاورمیانه و آفریقا ناچار به ترک خانه و زندگی خودشون شدن، سیلاب پناهجویی راهی اروپا شد و اینا حاصل. کره شمالی کمانکان سر جاشه، در رجزخانی هاش رو میخونه، آخرین رجزخانیش اینه که میگن آقای اون داره ارتش رو آماده حمله به کره جنوبی میکنه. اینم دستاورد سیاست مماشات هم میانانم. و تقویت دموکتورها، یعنی کسانی که مدعی دموکراسی هستن اما ترکیب کردن دموکراسی و دیکتاتوری رو، آقای پوتین، آقای اردوگان و ما بقی برمیگردیم. همینان هم خدافظی میکنم با آقای محسن سازگار، مواظب رانندگی خودتون باشید. آقای دکتر رفعت خیلی تشکر میکنم از شما. با سپاس از شما و به امید دیدار جدید با بینندگان هفته آینده. آقای سازگار چند کیلومتر راه اومدی؟ چقدر مونده؟ یه 3 ساعتی راه داریم. اینجا آمریکا مایلیه، یعنی فکرم در حدود 200 خورده مایل دیگه راه تا واشنگتن هستش، در حدود 300 و اندی کیلومتر میشه. قرار نهار چی؟ قرار نهار چی نوشه جان بکنید؟ هیچ فکر کردی؟ حالا اگر همین جایی که هستیم اگر چیز باشه همینجا یه چیزی باید بخوریم بریم دیگه. آقای میگوزی دیگه اینجا خودش همه جور غذا فروشی اینجا هستش الان پشت سر من اگر دید بشه. دارم میبینم فوق العاده همه جور ساندویچ دارن. خلاصه آقا آزادی من فقط آقای میبودی قبل از خدافزی یک نکته ای رو فقط خیلی کوتاه گردید بفرمایید بفرمایید. به نظرم این تحولات امریکا، حالا بخشش داخل امریکا، آقای ترامپ مطمئنن روی قانون مالیات ها، بیمه و مسائل اینچنینی حتما و مهاجرت و اینها مانور خواهد کرد که خیلی هم جنجالی میشه. ولی در ایران اتفاق جالبی که افتاده این است که سپاه که با آقای روحانی توافقاتی کرده بود و آقای روحانی میخواست بیاد داخل انتخابات کاندیدا بشه، بعد از انتخاب آقای ترامپ یه مقداری زیرش زده و میگه که دیگه آقای روحانی خاصیتی نداره اصلا، دیگه در کابینه نظامی و تندروی مثل آقای ترامپ در حال به اصطلاح آقای روحانی کیلوی چند هستند، چه درد میخوره دیگه. یه مقداری این ماجرا مسائل داخلی ایران رو به تنش انداخته، از جمله دعوا سر نمیدونم کشتی خریدن خاتم الانبیا سر دره برده یا مسائل دیگه که من فکر کنم بد نباشه جلسه آینده اطمان بهش بپردازیم. حتماً این خرید کشتی از کره جنوبی باعث شده که آقای شریعت مداری ازش به عنوان یک خیانت یاد بکنه، خیانت دولت روحانی به منافع ایران. درست میگن، به نظرم خیلی اتفاقات مهمی داره رخ میده همیانم در میهن مملکت ما. امیدوارم همه چیز به خیر بگذره در جهت حقوق مردم باشه که متاسفانه این گونه نیست. سال 2017 واقعا سال سختی خواهد، خیلی سخت و دردناک، با این فسادی که امروز در مملکت ما وجود داره که مجسمه فساد هم در اونجا تصادفا رئیس عدالت خانه است، یعنی
رئیس قوه قضاییه. خدا نگهدار. برمیگردیم خدا میگیریم. همیانان عزیز ارجمندم، در طی این 24 ساعت اخیر 200 تن از شخصیت‌های بیشتر کرد هوادار منافع کردها در ترکیه دستگیر شدن بعد از این عملیات تروریستی در استانبول که منجر به کشته و مجروح شدن چیزی بیش از 100 نفر شد. تعداد زیادی از پلیس ها و ماموران امنیتی مجروح شدند. اتفاقاتی در ترکیه داره میفته ترکیبی از بمب و انفجار و تروره. بمب، انفجار و خود حکومت به نظرم در تشدید وضع، در تشدید بحران نقش اساسی داره دولت آقای اردوغان. و متاسفانه تولید ناخالص ملی در ترکیه رو به کاهشه. بالاخره خودش دستاورد دوران خردورزی دولت آقای اردوغان بوده. امروز متاسفانه رو به خاطر این فشارها تولید ناخالص در حال ریزشه. خیلی مسئله مهمی از دید اقتصادی. از همه مهمتر این که ترکیه داره توریست‌های خودش از دست میده. یه موقعی شما تو چند مدت پیش 2 لیر میدادید یک دلار میگرفتید، حالا باید 3 لیر میدید یک دلار بگیری. قیمت خانه برای ده ها چقدر هزارها ایرانی که آپارتمان های خریداری کردن در نواحی ساحلی ترکیه به ویژه در منطقه مدیترانه رو به کاهش گذاشته شده. یک سوم الان ایرانی ها میذارن توی سر خودشون، بلکه خونه های خودشون رو یا آپارتمان ها رو بفروشن، ولی خریدار وجود نداره. الان یک سوم قیمت هم کسی نمیخره. روس هم در این زمینه خیلی متضرر شدن. خب از این لحظه برنامه در اختیار شما همیانان عزیز ارجمندم. نگاه کنید به شماره تلفن و صفحه تلویزیون 818-342-3031. فقط تمنا میکنم کوتاه و مفید و مختصر ادای مقصود بفرمایید. سعی کنید تمرکز کنید روی مسائلی که در برنامه امروز مطرح شد، مسائلی مربوط به میهن ما، کشور ما، سرنوشت ما. تغییرات بزرگی اگر پاره از انقلاب یاد میکنن به نظرم بیهودگویی نمیکنن. وقتی میگن داره در آمریکا انقلاب، وقتی میشنویم اگه این سیاست ها اجرا بشه اصلا چه ما چیه صورت مسئله در دنیا تغییر پیدا میکنه. فکر کنید این موضوع، این که یک چین وجود نداره برای ایالات متحده آمریکا، از این پس 2 چین وجود داره و ما ممکنه به سیاست دوگانه رو در مورد 2 کشور اعمال بکنیم، یعنی چی؟ یعنی الان سرمایه‌گذاران غربی که توی چین فعال هستن احساس ناامنی میکنن که آمریکا میخواد چه کنه. در چه همه چیز متوقف میشه، ایستا میشه. ممکنه شما از این سرمایه گذاری ها دوباره قصد خروج کنن. مینیم رو خود. درود بر شما. بفرمایید. سلام. سلام بر حضرت عالی. بفرمایید. در خدمت. عرض کنم خدمت شما چند بارم با شما صحبت کردم. من یه سوال از شما دارم. بفرمایید. مگه آیا برای این کسی که قراره یه شغلی مثل وزیر امور خارجه بگیره، مگه قرار نیست اطلاعات سیاسی داشته باشه؟ حالا این آقایی که رئیس بزرگترین شرکت از نظر مالی، خب مثل اینکه ما بگیم آقای مثلا افکر اولادی بیاد بشه وزیر امور خارجه، این چه سنخیتی داره و میتونه داشته باشه؟ خیلی مشکل باشه. ممنونم. ولی میتونید که اکسان دارای شعبات متعدد زده ها کشور دنیا، یعنی در واقع بخشی از خود اکسان شبیه وزارت خارجه داره عمل میکنه، یا سی ان ان، این تلویزیون هایی که بین المللی هستن، بانگاه سخن برای مثل سی ان ان. این خانم پریسا خسروی در سی ان ان تقریبا نقش وزیر خارجه رو داره. چرا داشت؟ الان نه، الان دیگه تغییر پیدا کرده. چون مجموعه دفاتر نمایندگی سی ان ان در دنیا رو هدایت میکرد و به کار نمایندگان سی ان ان در کشور رو در 5 قاره آفریقا، اقیانوسیه، اروپا، آسیا و بقیه کشورها رسیدگی میکرد، رفع و رجوع میکرد مشکلاتشون، یعنی در واقع کار کنسولی انجام میده. این آقای چی که هم یه شناخت خیلی مهمی داره نسبت به دنیا، نسبت به وضعیت جهان. وقتی یه نفر میشه رئیس اکسان، اونم پردرآمدترین شرکت در جهان، یعنی شماره 1 در دنیا، شماره حقوق 5 میلیون دلار، بالای 5 میلیون فقط حقوق میگیره، ثروت ایشون بالای 250 میلیون دلاره، ثروت خود آقای تیلرسون.
و اینا وقتی اینا در یک کشور مثلا آفریقایی یا آسیایی سرمایه گذاری میکنن، اول شناخت دارن نسبت به اون چی که در اونجا میگذره، اندیشکده ها دارن که راجع به مردم شناسی در اون سرزمین ها آنتروپولوژی تحقیق میکنه، سنت های بومی تحقیق میکنه، دولت تحقیق میکنه، سوابق این کشورها، یعنی این شرکت ها رو دست کم نگیرید. اینا پاره از اینها برخی وقتا توی این باستان شناسی کشورها دخالت دارن، کارهای تحقیقاتی انجام میدن یا اسپانسر میشن، اسپانسر بسیاری از اندیشکده ها میشن. تحقیقاتی که برخی از این اندیشکده ها از روی کشورهای مختلف دنیا که درش فعالن میکنن برای اینها از اهمیت فوق العاده ای برخورداره. به پایه این تحقیقات سیاست های خودشون رو تعیین میکنن، سیاست هایی که امروز باید اعمال بکنن یا در آینده به تدریج باید اونها رو به کار بگیرن. درود بر شما، بفرمایید. الو، خسته نباشید آقای میدونی. دربار تشکر میکنم، بفرمایید. از نظر من ایرانی اهل سنت بلوچ، شما یک انسان مدر و یک انسان با تمام معنای هستی آقای میدونی. تشکر. من یک لطفی دارم، من هم یک ایرانی هم اهل سنت هستم، بلوچ هم هستم. شما برنامه های متعددی داری توی این شبکه، حداقل مثلا از اهل سنت ایران ما بخصوص بلوچ هم حداقل یه برنامه ای بذاری، چقدر حق ما تو ایران ضایع میشه، کسی نیست از ما دفاع کنه. ناچار ما ایرانی هستیم، از احمدی نژاد بعضی از اینا خیلی هم ایرانی ترین سر مردمون ایستادیم، همیشه دفاع از خاک ایران در اولویت اول ما هست. اما ما هم ایرانی هستیم، هیچ کس نیستیم که میزانه حداقل از ما دفاع کنه. یعنی تو سیتان و بری کسان الان من برای شناسنامه ندارم، ایرانی هم شناسنامه ندارم، سوار ندارم، یعنی 38 سال از این امکنان میداره من تو بدتری شرای زندگی میکنم. حداقل من با از شما به عنوان یک انسان روشنفکر، یک انسان با انصاف این خواهش دارم که حداقل یه برنامه برای ما اهل سنت حداقل بریده بذاری، ما را فعله فعله اعدام میکنه. فقط آقا همین بگن و حاضی بگن تلفی نه، والا نیست اینطوری، چیزی نیست تو ایران، نیست ایران کشوره برای همه اقوامه، برای همه مذاهبه، هیچ کار نیست حق ما دفاع کنه، والا جوان های ما کشته میشه. خدا شهده ما امکانات مدرسه ای نداریم، کار شغل نداریم، من بلوش وقتی شغل رو تخلیم میکنم تو ایران، من ایرانی نیستم، برای من شغل نیست، والا خیلی سخت تو این دوره کسی از هموطن خود دفاع نکنه. من ایستادم خاک خودم رو دوست دارم، که میده من تجزیه طلبم، من ایران دوست دارم، ایران خوب بزرگ باشه، کوچک باشه، که حداقل با یک چی بگم، خدا شده من چی بگم، خیلی ظلم میشه، خیلی میباشی آقای میبونی، من وقت شما را درستم بخشی ها داری، من خیلی برنامه که بارا نمه میکنم. قربونه دارم، ممنونم ازت. من میخواستم از خودت خواهش بکنم گوش کن از طریق تلویزیون، نمیخوام زیاد هزینه تلفن بالا بره. هفته دفعه یه رو خط یه مشکلی مربوط به اون، این شما هستید که باید به ما توضیح بدید، این شما هستید که باید به ما بگید در اونجا چه خبر. اولا اگر جغرافیای نسخت، پاچی و طهارت رو تو ایران بخوایم ترسیم بکنیم، همه مناطقی هستن که اهل سنت داری زندگی میکن، در اونجا فساد در کمترین نرخ ممکن، حالا چه در بلوچستان باشه، چه در نواحی خلیج فارس باشه، سواحل ایران، بندرلنگه باشه، چه این سو باشه، از کرمانشاه میگیر، کردستان بگیر، فرق نمیکنه، آذربایجان بگیری، این مناطق، چه ترکمنستان باشه و اون نواحی شمال، نواحی شمالی ایران، اینجاها اهل سنت ما زندگی میکنن، طهارتشون بیشتره، انسانیتشون بیشتره، فساد در اینجا تقریبا وجود نداره، دروغ کمتر مبادله میشه، دروغ کمتر مبادله میشه. کاش محققانی می نشستن در این زمین ها تحقیق میکرد. و من صدای اهل بلوچ رو میشنوه،
سیستان و بلوچستان رو هم دیگه فکر کنید اینجا کانون تاریخ ایران باستان، ایران افسانه‌ای ماست، ایران افسانه‌ای ما. بسیاری از صحنه‌های تاریخ گذشته ایران در این مناطق رخ داد. اینا صاحبان اصلی ایران هست. راست میگه، یه بلوچی هزار برابر بیشتر از آقای لاریجانی رئیس دستگاه عدالتخانه مملکت ما ایرانی داره. اینا که از عراق اومدند و نگاه کنید دارن چی میکنن، هموطنان بلوچی ما رو چی جوری غارت کردن، زن و مرد. اینی که با کمال میل خواهش میکنم خودتون یا دیگرانی هم اصلا وقت داده میشه تشریف بیارید، هر بار یه نکته رو بگید که هموطنان دیگرتون هم در بقیه نقاط کشور بشنون، ببینن که بر شما چه میره. درود بر شما بفرمایید. الو آقای علیرضا، به وجه های شما تشکر میکنم عزیزم. تشکر میکنم با برنامه خوب شما و من یه مشکلی دارم. جونم بگو. صدایت شما میاد و تصویرتون نیست اصلا. اینجایی که من میبینم چی میگم قبل کروش نشون میده و شما تلفن میگه یک نوشته اطلاعات میگه تلفن، من نمیدونم این چیه. خب بذار من یه سوال همینم، اگر جای دیگری هم شما صدای ما رو میشنوید، تصویر ما رو، یا ممکنه مشکل از گیرنده شخصی خود شما باشه، این هم هست، اگه جای دیگه چنین اتفاقی افتاده باشه وقت درست حق ممکنه یه بقیه عمومی باشه در یه نقاطی. درود بر شما بفرمایید. جناب مهبودی درود بر شما. قربان شما. درود بر حضرت عالی بفرمایید. قربان شما. خیلی ممنونم. من حقیقتش این برنامه‌ای که شما اجرا کردین چندین موضوع تو ذهنم هست که مطرح کنم. بفرم. البته این پیام ما قبل آخر که دوستمون از بلوچستان واقعا غمگین کننده است. یعنی همه چیز آدم ها به هم میریزه که یه ایرانی مثلا حتی حق کار نداشته باشه اینجوری التماس کنه به بیرون از ایران که شما ببین کمک کنن من حق کار پیدا کنم، من اجازه کار پیدا کنم. و من متاسفانه اینجوری حق واقعا هست. من یه صحنه یادم میاد 18 سال پیش تهران بودم و دو تا جوون سیستان و بلوچستان بودن دنبال کار بودن تو بازار تهران. من دیدم از هر کس سوال میکنن متاسفانه چرا تو بازار گارد میگیرن که به شک و تردید به اینا نگاه میکردن. عجب. و این متاسفانه این جبه بود که حکومت ایجاد کرد بعد از انقلاب. لعنت. همین اتفاق در مقابل بچه های کرد اونا این کار کردن که بچه ها تو شهرهای مرکزی ایران جرأت نمی کردن به اینا اعتماد کنن. من اینو به اینه دیدم. یه خاطره هم بگم از دوران خدمت سربازیم توی ایران. من ارشد برهان بودم. بله. و به واسطه پوزیشنی که داشتم اجازه داشتم که دو قسمت تدارکات مرکز آموزش کنترل بکنم. سربازی اینجوری تقسیم شده بودم، دست خودم هم نبود، ولی یه آقایی بودن کرد بودن و ایشون قبلا در زمان شاهنشاهی ایران از طرف نیروی دریایی ارتش شاهنشاهی مأمور به خدمت بودن توی ناوگان آمریکا برای کادر نیروی دریایی ارتش شاهنشاهی غذای ایرانی تهیه کنن که توی ناو مأمور به خدمت بودن و اواخر جنگ بود تقریبا. ایشون با اینکه از طرف من یه نگرانی داشت که شاید من مشکلی براش ایجاد کنم، دیگه همچین نیتی نداشتم، من دوستش داشتم باش صحبت میکردم و ایشون یادآور شد که مشکلات خودش رو میگفت که کرد بود. ما در مورد جنگ چیزی که همیشه تو ذهن من همیشه به خاطرم هست، ایشون میگفت که پسر جان، با لهجه زیبای کردی، پسر جان بعد از جنگ جهانی دوم لهستان فاحشه خونه اروپا شد. و خب جمع دوستانی که دوره ایشون بودیم بهش میگفتیم نه آقا اینجوری نیست، ایران فرق میکنه، ما باید صدام رو تنبیهش کنیم. و
بعد یه سری تکون میداد به معنی این که شما نمیفهمی. و فکر میکنم 10 سال بعد توی خیابون دیدم ایشونا. رفتم جلو ازش رو خواهی کردم، گفتم که دوست عزیز من فلانی هستم اگه یادت بیاد. اون روز تو اینو گفتی و ما باور نکردیم. 10 سال بعد جنگ بود و الان به همه حرفایی که تو زدی رسیدم. متاسفانه این جنگ با برنامه با هدایتی که خود رژیم ایران کرد آسیب بی نهایت سنگینی به ما داده، که آقای رأفت امروز می فرمان که مثلا حالا فکر میکنن که دو شقه شدن سیستم حکومتی توی آمریکا. 30 ثانیه وقت داری متاسفانه. 30 ثانیه. خب اصلا اینطوری نیست که فکر میکنیم. این نشوننده ضعف ایرانه که بعد از 41 سال باید التماس کنه تا دوتا هواپیماش بهش بفروشن. بله درست. من پراکنده سخن گفتم، میبخشید. خیلی لطف کردی، ممنونم، تشکر میکنم، خدا نگهدار همینان عزیز ارجمند.